سلام خدمت همه دوستان عزیز گرامی و بینندگانی که به تیراندازی و شکار علاقمند هستید. این ویدیوها رو دنبال میکنید. در این ویدیو دو پایه تفنگ، یکی دیگه از متعلقات خوب تفنگ، در این مورد ویدیویی تهیه کردم که امیدوارم مورد توجه شما قرار بگیره. خب دوستان عزیز، یکی از متعلقات به اصطلاح مهم تفنگ دو پایه هستش. باعث میشه که وزن تفنگ روی دو پایه قرار بگیره، لرزش تفنگ تا حد بسیار زیادی کم بشه و زدن هدفهای دور با فواصل بسیار زیاد امکان پذیر میشه به وسیله استفاده از دو پایه. و اما یکی از دو پایه‌های بسیار خوب و به اصطلاح درجه یک در حال حاضر در دنیا ساخت شرکت آکوشات هستش. آکوشات در آمریکا دو پایه‌ای تولید میکنه به اسم دو پایه‌های اطلس بایپاد به معنای همون دو پایه است. یکی از مدل های دو پایه آکوشات اطلس در دست من مشاهده میکنید به شماره ID 170S. آکوشات دو پایه‌های مختلفی تولید کرده. این یکی از مدل‌های بسیار سادهش هستش. این مدل کویک تچ داره. کویک دی تچ به این معناست که شما هر زمان که بخواید به یک لحظه دو پایه رو به تفنگ وصل میکنید و در عرض چند ثانیه هم میتونید از تفنگ جداش کنید. نیازی به پیچ و مهره و آچار ندارید اگه دو پایه‌تون کویک دی تچ داشته باشه. خب یک پیچ اینجا قرار گرفته. کاربرد این پیچ بر این است که زمانی که دو پایه روی تفنگ نصب است، شما لازم نیست دو پایه رو بردارید و به این شکل تفنگ رو در جهت‌های مختلف قرار بدید. به این شکل روی این پیچ تفنگ چرخش داره به چپ و راست. من اینو توی ویدیو بهتون نشون میدم. و اما این پایه ها قابلیت افزایش داره به این شکل. شما این کلاه که به پایین میکشید، راه نگرش میدارید و اینجا اگه ولش کنید دو پایه قفل میکنه و اون سایز مورد نظر قفل میشه. برای تغییر اندازه شما دوباره به پایین میکشید این قسمت رو و زمانی که تنظیمات انجام دادید به بالا رهاش میکنید و همینجور که میبینید شما به این وسیله میتونید به سادگی طول دو پایه رو افزایش بدید یا کمش کنید. و اما دو پایه به وسیله این اهرامی که اینجا قرار گرفته میتونه در حالتهای مختلف قرار بگیره. برای این منظور این قسمت به داخل فشار میدید و همینجور که میبینید پایه دندانه روی این بول برینگ قرار میگیره و کاملا قفل میکنه. خب اگه تفنگتون ریل داره مثل مدلی که اینجا مشاهده میفرمایید، این ریل رو قنداق به شکل اتومات نصبه که هیچ. اما اگه این ریل نداره شما باید ریل این دو پایه رو تهیه کنید، روی تفنگ اینجا نصب کنید که این دو پایه قابل استفاده باشه. و اما برای نصب این دو پایه شما این اهرم کویک دی تچ رو به این شکل بازش میکنید همینجور که میبینید. زمانی که باز میشه، برای باز شدن شما لازمه که این اهرم رو به داخل فشار بدید. زمانی که فشار میدید این اهرم آزاد میکنه، به این شکل باز میشه و شما این ریل رو به این شکل اینجا قرار میدید و با بستن این دو پایه سر جای خودش کاملا قفل میکنه. برای باز کردنش دوباره این اهرم رو به داخل فشار میدید
و دو پایه رو از اسلحه جدا میکنید. خب دوستان عزیز، این دو پایه اطلس هست من بهتون معرفی کردم. قیمتش از $300 فکر میکنم شروع بشه بدون کویک دیتچ. با کویک دیتچ یه چیز در حدود $350 قیمت های این دو پایه است و تا حتی مدل های $700 هم ساخته شده که کارایی مختلف داره. خب یک بار دیگه من این دو پایه رو روی تفنگ نصب میکنم. خب دو پایه روی تفنگ نصب شد. من نشون بدم تو دوربین. خب این یکی از حالت هست که تفنگ میتونه روی دو پایه نصب بشه. حالت استاندارد به این شکل. دوربین کمی دور میکنم که شما بتونید مشاهده کنید. و اما اون حالتی که من گفتم و زمانی که شما دارید تیراندازی میکنید، من پایه رو میگیرم که پایه تکون نخوره و شما کاملا متوجه بشید. هدف شما اگه در فاصله چپ باشه، شما نیازی نیست که تفنگ رو بلند کنید و به این شکل به اون سمت قرار بدید. همینطور که تفنگ روی زمین قرار گرفته، شما میتونید به آرومی روی دو پایه تفنگ رو به سمت هدف بچرخونید. همینجور که میبینید بدون اینکه دو پایه از جای خودش تکون بخوره، تفنگ روی دو پایه قابلیت چرخش به سمت چپ و راست رو داره. خب این یکی از به اصطلاح کاربردهای خیلی خوب این دو پایه است. همینطور شما میتونید اینو در چند وضعیت مختلف دو پایه رو قرار بدید تا اون وضعیت و بالانس به اصطلاح تفنگ به دست بیاد، اون حالتی که مناسب هستش. میتونید طولش افزایش بدید، طول دو پایه رو. و برای انجام همه اینو نیازی به کار خاصی نیست و بسیار به سادگی انجام پذیر هستش. خب یه لحظه بازش میکنم از روی تفنگ. خب یه سری از دوستان ممکنه فکر کنن که این دو پایه مخصوص تفنگ‌های بادی و پی سی پی است. دوستان عزیز اصلا اینطور نیست و این دو پایه به شکل گسترده‌ای در تیراندازان، تک تیراندازان، اونایی که سلاحی گرم استفاده میکنن و حتی نیروهای ارتش، تک تیراندازا، یکی از دو پایه های به اصطلاح مورد علاقه و انتخابیشون هستش این دو پایه، به خاطر اینکه بسیار سبک، محکم و مقاوم و کارآمد هستش. خب همینجور که میدونید تمام اون کالاهایی که به اصطلاح مورد توجه از فروش بسیار بالایی هست، مورد توجه افرادی که قطعات تقلبی تولید میکنن هست. برای همین تقلبی این پایه هم در بازار موجود هست. اگه بخواید بخرید باید توجه کنید که نوع تقلبیش نخرید. همینجور که میبینید اینجا تنها نوشته اطلس بایپاد پتنتد، چیز خاصی نداره. روی کویک دیتچ پرچم آمریکا نصبه، اگه بتونید خوب ببینید. شماره دو پایه مدلش اینجا نصب هستش. در مدل تقلبیش این قسمت
بسیار باریکتر هستش. این قسمت قابلیت چرخش نداره. پیچ ها کاملا بدون کیفیت از فلز آهن معمولی روکش شده هستش. باید توجه کنید نوع تقلبی بسیار شبیه این مدل هست، اما از نظر رنگ این رنگ کوره‌ای هستش، رنگ متالیک کوره‌ای هستش. در مدل تقلبیش اینه که این با شوت یا اسپری رنگش کردن، رنگش خیلی ملایم و به اصطلاح تابلو هستش. در این قسمت این به اصطلاح طرحی که روی دسته ایجاد کردن حالت مثلثی برجسته داره، ماشین کاری شده هستش، در حالی که در مدل تقلبی این به این شکل برجستگی نداره و حالت به اصطلاح خیلی روانتر و ملایمتری داره و به این شکل شیب و برجستگی نداره. خب برای اینکه تقلبیش گیرتون نیاد دوستان عزیز، سعی کنید از شرکت‌های معتبر تهیه کنید این دو پایه رو اگه میخواید بخریدش، و با توجه کنید که اگه قیمت این دو پایه رو هر جا دیدید و نو بود و زیر 300 دلار قیمت داشت، بدونید که یقینا اون دو پایه تقلبیه. معمولا تقلبی های این دو پایه در اون سایت می نویسه که این فیک از تقلبی هست و کپی شده اطلس بایپات هست و قیمتشون یه چیز در حدود 35 دلار هستش. خب من این ویدیو رو اینجا قطع میکنم. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه و تا یک ویدیوی دیگه همتون رو به خدا میسپارم. خداحافظ.